نه تنها چهره‌ات بلکه آوازت را هم تغییر دادند. صدا پرده هایت را جراحی کردند. تو چند مدت گپ زدن نمیتوانی. به اندیشه طبیبان برای آن که تو کاملا شفا یابی 35 روز لازم است. میفهمم حالتی مشکل، ولی برای درس گذاشتن هیچ مشکل نیست. این حجت نشان دهنده شخصیتی نوی توست. چطوری که میگوین این راه بلدی توست. این خریطه راهی توست. من میخواهم که تو گذشته‌ات را پر فراموش کنی، هرچی که با علی دخل دارد. فهمیدی میگویم؟ خوب، پس گوش کن. پولاد علیمدار، یعنی تو، سنه تولدت 20 نوامبر سال 1973. پدر تو علم علیمدار، سنه تولد 23 ینوری سال 1948. زادگاه آلانیا، کالج автомехانیکی را سال 1972 ختم نموده، بعداً به گامبورگ هجرت میکند. ماه می سال 1973 به آلانیا برگشته، با مادرت امینه ازدواج کرده است. امینه مادری توست. هر دو خود همان ما به گامبورگ سفر کردند. تو به من نفرت نکن، فهمیدی؟ نکن. بس کن. من تو را خوب میشناسم، چون پنجه خود را میشناسم. این را بگیر و خوب از یاد کن.